ببینین خو امروز که ما شما کدام تکنیک کار میکنیم صحیح است، او مربوط فولدر میشه. مثلا سه که یک نفر می امی فولدر ماست صحیح است، مثلا جاوا ایرا دیلیت میکنه، دیلیت میشه نمیشه؟ دیلیت میشه نه. ما میخوایم که امی تو یک فولدر را جور کنم صحیح است که کسی او را دیلیت نکنه. یا از یک نفر سوال میکنی صحیح است، تو امی فولدر برای دیلیت کو بگو بیا امی را به ما دیلیت کن. صحیح است؟ فهمیدی؟ او صحیح است. خب این چطور میشه؟ ما امین جمع سی ام دی چی نمشته کردم؟ سی ام دی. وقتی که سی ام دی نمشته کردی صحیح است، ام دی مطلب میک دایرکتری بکسلش صحیح است و نقطه دات صحیح است. ببینید خو ای او اس کا ای تقسیم علامه نه خو ای صحیح است. و د کدام ډرایو جوړ میکنم؟ د ای ډرایو دو نقطه و بکسلش بنام چی؟ بنام سی او ان. ایرا انتر کلیک کن. صدوش یک بکسلش خو ما دو اینجا نوشته ایرا ما بیخی کلوز میکنم. اینجا نوشته کو سی ام دی و اینجا ام دی نوشته کو. ام دی مطلب میں یک دو و دات چی دا کدام د ای و اینجا بیا صحیح و بنام چی؟ بنام چی؟ بنام سی او ان. بنام چی؟ سی او ان. ایرا انتر کلیک کو. وقتی که انتر کلیک صحیح کو علامه میں دیس پی سی دیس پی سی ایرا باز میکنم. بنام ویدیو. اگر یک نفر میں ایرا ڈیلیٹ میکنه ڈیلیٹ ایرا یس ڈیلیٹ میشه نمیشه. اگر صحیح است اگر ما بیم شیفت ڈیلیٹ هم نمیشه. اگر از خود ساده کیبورد ڈیلیٹ میکنه ڈیلیٹ هم نمیشه. اگر یک نفر میگه که بیا ایرا رینیم میکنه مثلا با نام سارا صحیح که رینیم هم نمیشه او ڈیلیٹ نمیشه. بگو بیا می فولدر با ما ڈیلیٹ صحیح است که تو ویندوز خواندی اجداری کرد صحیح است. بس هم اینجا بیا سی ام دی صحیح است. دا سی ام دی آر دی مطلب ریموو دایرکتری صحیح است و صحیح است و همینجا بیا دات دا کدام مربوط کدام ڈرایو بود؟ آفرین بنام صحیح سله و صحیح است سله و ای صحیح است و صحیح است و بنام سی او ان بود. آر دی مطلب ریموو دایرکتری. ایرا یس کلیک کو و ایرا ایگزیکت کلیک کو. وقتی که ایگزیکت کلیک کردی صحیح کو مکمل چی کرد؟ مکمل پاک کرد. اگر بخواین از سی ام دی ما میخوایم ڈرایو باز کنم اینجا نمشته کو استارت نمشته کو استارت و ای دو نقطه سیمی کالم انتر کلیک کو راسن ڈرایو باز صحیح است. اگر بخوایم که جی ڈرایو باز کنم اینجا نمشته کو استارت جی دو نقطه انتر کلیک کو از اینجا باز میشه. از رن هم باز میشه. ویندو کی پلس آر شارتکت رن است. رن مطلب یک چیز پیدا میکنه. دو نقطه انتر کلیک کو راسن از رن. این بود یک تکنیکی صحیح است مربوطی فولدر. بسیار سخت بود. صحیح مشکل است دی.